سلام، من علی بندری هستم و این اپیزود 116 همه پادکست بی پلاسه. اپیزود 116 رو هم مثل بقیه اپیزودهای اخیر داریم تصویری در یوتیوب بی پلاس هم همزمان منتشرش میکنیم. صداش هم که طبق معمول در اپهای پادکست منتشر میشه. یک توضیح برای شمایی که اینو در یوتیوب میبینید، این ویدیوی معمول یوتیوب بی پلاس نیست، این تصویر ضبط پادکسته. بر همینم من بیشتر این ویدیو دارم به متنم نگاه میکنم، به شما و به دوربین در واقع نگاه نمی کنم. ویدیوهای اینطوری که ویدیوی ضبط پادکست هستن، ویدیوی پادکست بی پلاس هستن، اینها رو میتونید در پلیلیست پادکست توی یوتیوب بی پلاس ببینید. اینم از اون ویدیو هست. موضوع این اپیزود کتابیه به عنوان How Trust Works، درباره اعتماد، نوشته پیتر اچ کیم. کتاب درباره اعتماد کردن، درباره اینی که اصلا اعتماد کردن چه شکلیه، رابطه هایی که توش به هم اعتماد میکنیم چطوری درست میشه در سطح شخصی یا رابطه های حرفه‌ای، و بعد چطوری شکسته میشه این اعتماد، چطوری ضربه میخوره و بعد چطوری میشه تعمیرش کرد، یا اصلا چرا انقدر تعمیر کردنش سخته، چرا انقدر بازسازی اعتماد کار دشوار و بعضن غیر ممکنیه. مغز ما چطوری فکر میکنه به اعتماد، به از بین رفتنش و بعد به تعمیرش، به بازیابیش. موضوع پیچیده، موضوع بسیار مهمیه، به نظر من حداقل خیلی خیلی مهمه، خیلی ذهن من رو مشغول کرد و امیدوارم که کتاب برای شما هم همینطور باشه. با این چیزی که اینجا میشنوید که همینطوری که قبلا هم صحبت کردیم، همه کتاب نیست، جایگزین کتاب خوندن هم نیست، فقط برداشت ماست، برداشت عباس سیدین و بنده کمترین از این کتاب How Trust Works. امیدوارم که شما هم تشویق بشین، اگر که موضوع جالبه کتاب رو ببینید و بخونید. بریم سراغ معرفی کتاب How Trust Works. اعتماد، داستان اعتماد و اینکه اعتماد چطوری کار میکنه. این کتاب گفتم درباره اعتماده. میگه اینطوری شروع کنیم، فکر کنیم به آخرین باری که از یه آدم غریبه‌ای یک سرویسی گرفتیم. سوار یه ماشینی شدیم که راننده‌شو نمیشناختیم. از یه جای غذا سفارش دادیم که نمیدونستیم کی هستن، نمیشناختیمشون. یه کسی غذا رو آورده که نمیدونیم کیه. خونه یه کسی رفتیم، ایر بی ام بی یا مشابه ایر بی ام بی، که نمیشناختیمش. یه اتاق تو خونش گرفتیم، یه خونه ازش گرفتیم، رفتیم شب اونجا خوابیدیم بدون اینکه بدونیم این چه جور آدمیه. هیچ وقت نرفتیم بررسی کنیم بیشترمون، ببینیم که این آدم میتونه اعتماد ما رو به دست بیاره یا نه. تا ثابت نشه که من میتونم به این اعتماد کنم، یه قرون پول بهش نمیدم. نه، این کارو نکردیم. خیلی سریع، تقریبا بدون فکر اعتماد کردیم. شاید فکر کنیم که این ضعفه، شاید فکر کنیم این خطای سیستم فکر کردنمونه. نویسنده این کتاب سازوکار اعتماد، خودش محقق رفتارشناسی سازمانی، 20 و چند سال رفته درباره اعتماد مطالعه کرده و یه نتیجه های جالبی در آورده که هم در زندگی شخصی به دردمون میخوره به نظرم، هم تو زندگی حرفه‌ای و اجتماعی یک چیزایی داره. تو رفتارمون یه ورودی هایی میده به رفتارمون و به تصمیمامون که به نظر من برای ما مفیده. از اینجا هم شروع میکنه که سطح اعتماد کم شده. ما این رو توی گزارش‌های آمارها می‌بینیم. نظرسنجی کردن 62% آمریکایی‌ها گفتن که اعتمادشون به همدیگه کم شده در 2019، 6-7 سال پیش. 75% گفتن اعتمادشون به دولت کم شده. سازمان ملل هم خودش یک نظرسنجیایی داره، یک ارزیابیایی داره، گفته که سطح اعتماد به نهادها آمده پایین. از 2000 به بعد همینطوری کم شده. پژوهش سازمان ملل مال سال 2021 تازه وسط کووید، خود کووید هم میدونیم که اعتماد به نهادها رو کم کرد. اینا خب آمارای نگران کننده ایه. ما ولی شاید خیلی احتیاجی به آمار هم نداشته باشیم. ما خودمون در سطح اجتماعی هم میبینیم که سطح اعتماد بین آدم‌ها پایین تر آمده. هر کسی در زندگی خودش، روابط شخصی خودش قصه هایی داره درباره اینکه اعتماد شکسته شده، اعتماد از دست رفته. سوالی که پیش میاد اینه که خب مشکل کجاست؟ آیا اشتباه از ما بوده که اصلاً
زود اعتماد کردیم و اگر اینطوری حالا که اعتماد از دست رفته چی کار باید بکنیم که این رو بازسازی بکنیم؟ یعنی سوال از اینجا میاد دیگه. بریم ببینیم که کتاب درباره اینا چی میگه و اولین چیزی که میگه درباره اعتماد سریع. ببینیم کتاب درباره این سریع اعتماد کردن چه حرفی برامون داره. یک آزمایشی رو چند بار توی کتاب بهش برمیگرده، با نسخه های مختلف اصلا اجراش میکنن. ویدیو یک مصاحبه شغلیه، یه مصاحبه شغلی رو ضبط کردن، بعد این ویدیوشو میذارن آدما ببینن. یک کسیه که میخواد به تو شرکت حسابداری کار کنه، میره اونجا خوش معرفی میکنه، میگه که من اینم، انقدر سابقه کار دارم، این مدرک رو دارم، اون مدرک رو دارم و اینا. اونی هم که داره باش مصاحبه میکنه تا لحظه آخر هیچ کدوم از این ادعاها رو چک نمیکنه، نه استعلامی میگیره، نه هیچ کدوم از مدرک ها رو میگه مثلا مدرک رو بده من ببینم، هیچ. اعتماد میکنه به این معنی. بعد از اینکه ویدیو رو شرکت کننده ها میبینن بهشون میگن که خب حالا شما چقدر به این آدم اعتماد دارید، شما چقدر حاضرید یه کار مهمی رو بهش بسپارید. طبق اقتصاد کلاسیک در واقع نباید کسی به این آدم اعتماد بکنه دیگه. هر ادعایی که داره میکنه میتونه دروغ باشه. رزومه رو میشه جعل کرد، تو مصاحبه میشه نقش بازی کرد و کسی هم که مدرکی چیزی چک نکرده در واقع همه چی رو هواست. نتیجه آزمایش ولی اینو نشون نمیده. نتیجه آزمایش نشون میده که اتفاقا سطح اعتماد بالاست، یعنی بالای مثلا از مقیاس 1 تا 7 توی نیمه بالای جدوله، بدونه که کسی دیگری مدرکی دیده. هیچ. خیلی سریع، یعنی همه اعتماد کردن، گروه زیادی اعتماد کردن. چرا؟ یه دلیلش میگه اینه که ما توی یک نظام اجتماعی داریم زندگی میکنیم پر از قرارداد و قاعده و قانون و ما در واقع داریم به این سیستم اعتماد میکنیم. ما وقتی میگیم که راننده اسنپ منو ببره از اینجا تا اونجا، به اون راننده داریم لزوما اعتماد نمیکنیم، داریم به اون سیستمی اعتماد میکنیم که به همه این رفتارها حاکمه که اگر اشتباهی بشه یه نفری هست که جواب میده. این اعتماد واقعی نیست، اعتماد مشروطه، ولی همین باعث میشه که سطح عمومی تعامل اجتماعی بالا بمونه. اینو در هر برخوردی با غریبه ها میتونیم ببینیم، نونوایی، مطب پزشکی، صف بلیت مترو. بر همینم اعتماد میکنیم، نه به آدم بلکه به کل سیستم. اینو حالا با یه خورده خارج از کتابم من میتونم یه چیزی بهش اضافه کنم. همون اولش که این داستان خرید آنلاین و اینا تو هر کشوری میاد یه خورده دست انداز داره، یا یه خورده دست انداز داشت. صحبت مال مثلا بیش از 10-20 سال پیشه دیگه. به خاطر اینکه آدما به این فکر میکردن که مخصوصا نسل قدیمی تر که یعنی چی من پولو بدم یه کسی از یه جای دیگه، شاید واسه من این خودکارو فرستاد، شاید هم نفرستاد، از کجا معلوم پول ما رو خورد چی؟ نمیتونستن اعتماد کنن چون اون سیستم تو ذهنشون شکل نگرفته بود. ولی نسل جدیدتر که با این سیستم بزرگ شده بودن اونا میگفتن که واسه مسخره است، برای چی نفرسته؟ میفرسته دیگه، بعدشم نفرستاد، خب شکاش این توی اون سیستم هست، توی این پلتفرم هست، ایبی هست، آمازون هست، اینا که حالا بعدن بقیه دنبالش اومدن. این اعتماد به سیستمه که باعث میشه ما بریم جلو، اعتماد کنیم، معامله کنیم، نه لزوما اعتماد به خود اون آدمه. این یه دلیلش. یه دلیل دیگه هم هست که ما یک نشانه‌هایی میگیریم، نشانه‌هایی رو خیلی سریع میگیریم. وقتی یک کسی رو میبینیم یه سیگنالایی رو میگیریم و اینا رو ارزیابی میکنیم، از چهرهش، از صداش، از گروه اجتماعیش، از هزار تا چیز دیگه. اینا معتبر نیستن، ولی همین سیگنالای سطحی یه کاری میکنن که اعتماد صفر نباشه، ما از یه جای بهتری شروع بکنیم. اگر قرار بود اعتماد از صفر شروع بشه تقریبا هیچ کار نمیتونستیم بکنیم. یه قراری با همسایه میخوای بذاری سر شارژ ساختمون، باید هر کدوم بریم یه لشکر وکیل بگیریم، بعد اون وقت تازه اونجا هم داریم به وکیلمون اعتماد میکنیم، به کل نظام قضایی اعتماد میکنیم. پس ما از صفر شروع نمی‌کنیم، ما با یک سطح بالایی از اعتماد شروع می‌کنیم. بعدش هم همین اعتماد اولیه باعث میشه که طرف مقابل هم تشویق بشه اعتماد ما رو تایید کنه. یعنی نفس اعتماد باعث میشه که اعتماد به وجود بیاد، یک پیشبینی خود محقق شونده میشه، اعتماد میسازه. اما مشکل از جای شروع میشه که این اعتماد خدشه‌دار بشه. اعتماد شکستنش خیلی راحته. با یک شایعه، با یک سوء ظن میشه اعتماد رو شکست، میشه از بین برد. تو همین آزمایش مصاحبه شغلی که گفتم بعد از اون ویدیو اول یه ویدیو دیگه نشون میدادن. اینجا
مصاحبه کننده میگفتش که ما رفرنس های شما رو چک کردیم، بعضی از اینا میگفتن که شما تو محل کار قبلی یه تخلف حسابداری داشتی، مثل اینکه به محض اینکه این حرف زده میشد اعتماد طبیعتاً میامد پایین، چون به نظر میرسید که یه شیشه خورده‌ای تو جنس این بزرگوار هست. تو همون مقیاس 7 نمره‌ای که گفتم بین 1.5 تا 3 نمره اعتماد میافتاد. همونطوری که توی ویدیوی اول ادعاها رو بدون مدرک پذیرفته بودن، الان داشتن بدون مدرک اتهام رو میپذیرفتن. نویسنده از کانمن نقل میکنه، میگه که ما ضرر رو خیلی سنگین‌تر از سود حس میکنیم. ضرر رو خیلی سنگین‌تر از سود حس میکنیم. درباره اعتماد هم همینه. یک لحظه حس بی‌اعتمادی سالها اعتماد رو میتونه له کنه، از بین ببره. یه تصویر عجیبی ها، ما موجوداتی هستیم که سریع اعتماد میکنیم و این خیلی برامون خوبه، برای جامعهمون خوبه، این اعتماد باعث میشه دیگران قابل اعتمادتر بشن در چشم ما، ولی همین اعتماد به همون سرعتی که ساخته شده میتونه از دست بره و وقتی از دست میره دیگه نمیدونیم چیکار کنیم. بحران واقعی اینجا شروع میشه. بحران واقعی کمبود اعتماد نیست. بحران واقعی از اینجاست که نمیدونیم اعتمادی رو که از دست رفته چطوری دوباره بسازیم. و نه تنها نمیدونیم، نویسنده حرف تلخی که اینجا میزنه اینه که بیشتر اون راههایی که فکر میکنیم بلدیم برای بازسازی اعتماد، اینا راههایی هستن که غلطن، اشتباهن. وقتی که اعتماد میشکنه در واقع چه اتفاقی میفته؟ 2 تا ماجرا تعریف میکنه، یکی فردی یکی اجتماعی. اولی ماجرای شخصی ببینیم، ماجرای متاسفانه آشنای زنی که قربانی خشونت خانگی شده. در یک همچین موقعیتی اعتماد به چی داره از بین میره؟ فرض کن یک خانمی خشونت خانگی، یعنی شوهرش خشونت نشون میده در مقابلش و بعد از چند سال اینا اصلا جدا میشن. خب کی اینجا آسیب دیده؟ فقط اون آدم نیست که، دایره آسیب خیلی گسترده تره. بچه‌هایی هم که درگیری والدین رو دیدن آسیب دیدن. بعد فکر کنم مثلا یه پلیسی آمده، یه وقتی گزارش شده پلیس آمده ولی کارشو درست انجام نداده. در نتیجه تا سالها بعد اون زن و بچه‌هاش ممکنه از هر مردی که شبیه اون شوهر باشه بترسن. ممکنه هر صدای بلندی، هر اضطرابی، هر برخوردی با پلیس نگرانی براشون ایجاد بکنه، چون اعتمادی که اینجا از بین رفته اعتماد این خانم به اون آقا نبوده، که اعتماد این زن و بچه‌هاش به خیلی چیزها در این دنیا از بین رفته. شکستن اعتماد اینطوری کار میکنه، در سطح فردیه، در سطح اجتماعی هم میشه دید. سال 1932 دولت آمریکا یک پروژه تحقیقاتی شروع کرد. 600 تا مرد سیاه پوست از آلاباما رو برداشتن که اینا نزدیک 400 تاشون سفلیس داشتن، مبتلا به بیماری سفلیس بودن. به اینها گفتن که ما به شما خدمات سلامت رایگان میدیم. در واقع هدف این بود که پیشروی بیماری سفلیس رو مطالعه کنن، یعنی دنبال درمان شدن اینا نبودن، میخواستن مطالعه پژوهش انجام بدن. سال 43 11 سال بعدش پنیسیلین کشف شد. پنیسیلین که کشف شد به این آدما ندادن، نه 43 بهشون دادن، نه 50 بهشون دادن، نه 60 بهشون دادن. 40 سال برای یک نسل کامل این آزمایش رو ادامه دادن و درمانی رو که در دسترس بود به این آدم‌ها ندادن. نهایتاً یه خبرنگاری ماجرا رو لو داد، موج اعتراض عمومی وجود اومد و متوقفش کردن. از این شرکت کننده ها 288 نفر مرده بودن تا اون موقع، یا از سفلیس مردن یا از عوارضی که میشد درمانش کرد. 40 نفرشون هم همسرانشون آلوده شده بودن. 19 تا بچه هم با سفلیس مادرزادی به دنیا آمده بودن. این فاجعه بزرگی، ماجرا شد نقطه عطفی، یک خاطره جمعی شد در روان آمریکایی‌های آفریقایی تبار. یه تأییدی شد بر این دریافت که سیستم درمانی به سیاه‌پوستا درست رسیدگی نمی‌کنه، ظلم می‌کنه، عدالت برقرار نمی‌کنه اونجا. خب این تو اون جامعه چی درست می‌کنه؟ یک بی‌اعتمادی عمیقی به کل سیستم. نتیجهشو کجا میشه دید؟ این داستان گفتم مال سال 32 بود، 32 شروع شد. بیایم جلو 2021، 5 سال پیش واکسن کووید ساخته شده.
نظرسنجی‌ها نشون داد که در حالی که سفیدپوستا 60%شون 61%شون میگفتن ما واکسن میزنیم، توی سیاه‌پوستا این درصد 42%، خیلی کمتره. مفسرایی که اینو نگاه میکردن گفتن که این داستان نشون دهنده بی‌اعتمادی به سیستم یه بخشیش. و چرا به سیستم اعتماد ندارن؟ به خاطر آزمایش‌های شبیه اون، به خاطر تجربه‌هایی مثل اون آزمایش سفلیس. این اعتماد به سیستم رو در یک جامعه، در یک کامیونیتی از بین برده. دیگه برای این کامیونیتی مهم نبود که اونایی که لو دادن، اونایی که متوقف کردن، اون خبرنگارا اینا خیلیاشون سفید بودن، نه. اونی که مهم بود که تجربه کرده بودن، ظرف سالیان دیده بودن سیستم چطوریه، به سیستم بی‌اعتماد شده بودن، نه به تک تک آدم‌ها. حرف مهم اینه، اعتماد وقتی شکسته میشه مثل اینه که جنگلی آتیش گرفته باشه. آتیش تو اون نقطه نمیمونه. بی‌اعتمادی به اون یک نفری که آزار داده محدود نمیمونه، میزنه بیرون، تبدیل میشه به یک آموخته‌ای، یک خاطره‌ای، یک رفتاری، در نهایت یک میراثی. اون زنی که به هیچ مرد دیگری اعتماد نمیکنه به خاطر اون تجربه قبلی، دیگه آزار نمیبینه. پس درست داره کار میکنه سیستمش، ولی شانس یک رابطه سالم رو هم از دست میده. هزینه داره، حتی وقتی داره درست کار میکنه. از بین رفتن اعتماد هزینه داره، هزینه سنگین داره، هم فردی و هم اجتماعی. در مقابل این از بین رفتن اعتماد ولی ما یک راه‌هایی هم داریم دیگه، یه ابزارایی هم داریم که ازش استفاده میکنیم. معروف ترینش عذرخواهی. یه خورده حالا درباره عذرخواهی صحبت کنیم. اینجا هم حرف جالبی داره کتاب و حرف یه خورده‌ای خلاف آمده عادتی. همیشه شنیدیم که یک عذرخواهی درست چند جزء داره. پشیمونی داره، توضیح این رو داره که چرا اون رفتار اتفاق افتاده، پذیرفتن مسئولیت داره توش، قول دادن برای اینکه دیگه تکرار نخواهد شد داره، راه جبران باید توش نشون بدی و درخواست بخشش داره. اینا همیشه تکرار میشن، حرفای درستی هن. این کتاب یه حرفی میزنه که از اینا جداستی، خود غیر منتظره هم هست. میگه که این عذرخواهی که تنها ابزار ماست برای بازسازی اعتماد، خیلی وقتا نتیجه عکس میده. یعنی بی‌اعتمادی رو نه تنها درست نمیکنه بلکه بدترش میکنه. چطور؟ برگردیم به همون آزمایش مصاحبه کننده میگه که شما ظاهرا تو شرکت قبلی تخلف مالیاتی اتفاق افتاد. شرکت قبلی که کار میکردی حسابدار بودی، تخلف مالیاتی اتفاق افتاد. حالا دو حالت میتونه پیش بیاد. حالت اول اینه که متقاضی میگه بله، من راستش اینه که قوانین مالیاتی رو درست نمیدونستم و اشتباه کردم. خیلی هم متاسفم و سعی کردم از اون به بعد که اطلاعاتم رو تکمیل کنم که دیگه اون اشتباه اتفاق نیفته. یعنی در واقع داره میگه که من اشتباه کردم چون نمیدونستم. خطای من ندونستن بود. حالت دوم میگه که بله، من متاسفم، اشتباه کردم، نه چون نمیدونستم، چون انتخاب کردم اشتباه کنم و انتخاب غلطی بود. یه مشتری مهمی کارش گیر بود، من مجبور شدم که عددا رو عددسازی کنم. خلاصه مجبور شدم عددسازی کنم و اشتباه کردم. در هر دو هم عذرخواهی میکنه. در هر دو حالت عذرخواهی هست دیگه، ولی ما کدوم رو راحت تر میبخشیم؟ جواب تقریبا بدیهی به نظر میرسه. اولیه اشتباهه، دومی یک انتخابه. نتیجه آزمایش هم تایید میکنه اولیه رو که یک اشتباهی بوده، خطایی بوده، راحت تر میبخشن آدما، اعتماد راحت تر برمیگرده. حالا ولی یه نسخه دیگری از همین آزمایش، این دفعه متقاضی کار به جای اینکه عذرخواهی کنه حاشا میکنه، میگه من اصلا کاری نکردم که، دروغه، پاپوشه. قضاوت ما چی میشه؟ شهودمون میگه که انکار کردن از عذرخواهی بدتره دیگه. ولی نویسنده میگه لزوما اینطوری نیست. میگه در حالت تخلف عمدی، یعنی اشتباه نباشه، بگه آره واقعا خطا کردم، اگر متقاضی انکار کنه نتیجه براش بهتر میشه. آدما احتمال بیشتری داره که از خطاش چشم پوشی کنن. این یکی از عجیب ترین یافته های کتابه. یعنی عذرخواهی ممکنه بی‌اعتمادی رو درست نکنه، بدترش کنه اصلا. چرا اینطوریه؟ نویسنده میگه هر عذرخواهی 2 تا سیگنال داره. یک سیگنال پشیمونی داره، یک سیگنال اعتراف به گناه داره. پشیمونی میگه اشتباه کردم، دیگه تکرار نمیکنم. اعتراف به گناه میگه اصلا بله، منم که این کارو کردم، میپذیره این رو.
این دوتا همیشه هستن، ولی ذهن ما در شرایط مختلف به اینا وزنای متفاوت میده. اینکه چقدر به کدومشون وزن بدیم بستگی به نوع تخلف داره. یعنی چی؟ یعنی اینکه اگر تخلف درباره توانایی باشه، ذهن ما روی مثبتش تمرکز میکنه. میگیم نمیدونست، حالا یاد گرفته، یه چیزی رو اشتباه کرده بود، حالا دیگه بهتر میدونه، اشتباه نمیکنه. اگر تخلف درباره توانایی باشه، ذهن ما رو مثبتش تمرکز میکنه. میگیم که نمیدونست حالا یاد گرفت. یعنی تو موضوع توانایی اطلاعات مثبت سنگین ترن. مثلا یک کسی آرایشگاه داره، تو پیج آرایشگاه کامنت خیلی مثبت و اینا، یه نفرم کامنت منفی گذاشته. ما ذهنمون میگه که خب این آدم کارش درسته، کارشو بلده، ماهره در کار خودش، ولی یه دفعه هم حواسش نبوده دیگه، یه دفعه هم اشتباه کرده. اون نظر منفیه رو، کامنت منفیه رو چشم پوشی میکنیم، میذاریم کنار، چون میگیم آدم توانمندی، آدمی که بلد نباشه همیشه بده. آدمی که ناتوانه، مهارت نداره، همیشه مهارت نداره. این ولی مهارت داره، یه دفعه هم اشتباه کرد. اما این مال وقتی که موضوع تواناییه، نه وقتی که موضوع صداقته. وقتی موضوع صداقت باشه برعکسه. اگه دروغ بگه میگیم این آدم قابل اعتماد نیست. اون وقت کافی نیست که یه بار راست بگه، چون یه بار راست گفتن دلیل صداقت نیست، ولی یه بار دروغ گفتن میشه دلیل دروغگویی، شاهدی بر دروغگویی. آدم صادق همیشه صادقه. آدم ناصادق هم ممکنه خیلی وقتا راست بگه، ولی آدم صادقی نیست، ازش دروغ برمیاد. پس وقتی که موضوع نه توانایی بلکه صداقت باشه، عذرخواهی ممکنه نتیجه برعکس بده. خیلی این حرف ظریف و مهمیه. ما وقتی برای خطای توانایی عذرخواهی میکنیم، طرف مقابلمون سیگنال مثبت میگیره یا روی سیگنال مثبتش تمرکز میکنه، میگه حالا یاد گرفت دیگه، نمیدونست، یاد گرفت. ولی وقتی برای خطای صداقت عذرخواهی میکنیم، تمرکز طرف مقابلمون میره روی سیگنال منفی، میره اینکه عمدن کرده، دروغ گفته، قابل اعتماد نیست. این برخلاف چیزیه که ما فکر میکنیم. ما فکر میکنیم عذرخواهی همیشه خوبه، ولی در عمل برای کسی که تخلف صداقت داشته، عذرخواهی خوب نیست به نظر میرسه. عذرخواهی اعتراف به گناهه و توی تخلف صداقت اعتراف به گناه بدترین چیزیه که میشه گفت، بدترین کاریه که میشه کرد. نتیجه ها اینطوری نشون میده. چون تا وقتی داشت انکار میکرد ما بهش اعتماد میکردیم. حتی به نظر میرسه این آدم اگر انکار میکرد ما اعتمادمون بهش بیشتر بود تا حالایی که مسئولیت پذیرفته و داره عذرخواهی میکنه. نویسنده میگه که اینجا تفاوت بین این دو جور تخلف رو میشه آورد در قصد، میشه آورد در کلمه اراده. اگر کسی عمدن یه کار اشتباهی کرده، تخلف صداقت مرتکب شده. اگه عمد نداشته، نه، تخلف صلاحیت داشته. این ولی خب مسئله ما رو حل نمی‌کنه، چون اراده یک موضوع ذهنیه. ما که نمیتونیم تو کله آدم‌ها نگاه کنیم ببینیم اراده داشتن یا نداشتن. چطوری تشخیص میدیم؟ گاهی میگیم نوع رفتار خودش قصد رو روشن میکنه. همیشه نه البته، ولی گاهی میکنه. نویسنده میگه ما خیلی سریع، خیلی اتوماتیک اراده رو تشخیص میدیم. خیلی سریع میگیم این اراده این کار رو داشت، این نداشت. و اغلب هم اشتباه میکنیم. موضوع اراده مخصوصا توی دادگاه خیلی مهمه دیگه. تو سیستم قضایی آمریکا برای اینکه کسی رو محکوم کنن باید یک بگن که این آدم این کار رو کرده، دو باید بگن که قصد انجامش رو داشته. یعنی قصد خودش هم تازه باز چند تا سطح داره. البته کسی که مثلا سرعت مجاز داره و یه نفر رو زیر میگیره یک سطحی از اراده رو داره. کسی که از مسیر خارج شده که یه نفری رو مخصوصاً بزنه طبعا یک سطح دیگری داره دیگه. و تشخیص این اراده انقدر سخته که یک گروه هیئت منصفه‌ای باید جمعی بررسی کنن، تشخیص بدن که اینجا اینجا قصد و اراده وجود داشته یا نه، و خیلی وقتا اونا هم به نتیجه نمیرسن، بعضی وقتا هم به نتیجه اشتباه میرسن. پس ما چطوری تو زندگی روزمره اینو خودمون تشخیص میدیم؟ خیلی هم سریع تشخیص میدیم، خیلی هم اونطوری که نویسنده میگه سطحی تشخیص میدیم، نتیجتاً اغلب هم اشتباه تشخیص میدیم. چه کار میکنیم؟ چرا اینطوری قضاوت میکنیم؟ بعد اینطوری قضاوت کردن ما چه نتیجه‌ای داره؟ چه پیامدهایی داره برامون؟ این خیلی
بیدار کننده است، هوشیار کننده است از اون چیزایی که باعث میشه خودمون رو بهتر بشناسیم، بفهمیم چقدر سیستممون سوراخه. ما وقتی که یک اتهامی میشنویم فکر میکنیم که اینطوریه داستان دیگه، یک کسی رو متهم میکنه، ما اول همه جوانب رو بررسی میکنیم، بعدن نتیجه میگیریم. تحقیقات نشون میده از این خبرها نیست. تحقیقات نشون میده که ما بر اساس همون چیزی که شنیدیم فوری نتیجه گیری میکنیم، بعد اگر وقت داشته باشیم، اگر حوصله داشته باشیم، میگردیم اطلاعات پیدا میکنیم. یعنی فرضمون رو میذاریم بر این که این بابا گناهکاره یا نیست و بعد ادامه ماجرا. خب کسی که اینجا متهم میشه واکنشش چی میتونه باشه؟ شما فرض کن یه همکاری داری که یه بار یه کار مهمی رو خراب کرده، عذرخواهی کرده، گفته اشتباه کردم، ولی روزای بعد رفتار شما نشون میده که فراموش نکردی هنوز داستانو. اونم هی تلاش میکنه، بالاخره اشتباه دیگه پیش میاد و عذرخواهی میکنه و دوباره ممکنه پیش بیاد و دوباره عذرخواهی کنه، ولی شما دیگه بهش کار نمیدی. بعد شما که کار بهش نمیدی، این دفعه بعد دیگه اگر اشتباهی هم بکنه عذرخواهی نمیکنه، که شروع میکنه بهانه آوردن، شروع میکنه این که مشکل از سیستم بود، ایمیل گیر کرد تو میل باکس من، به من نرسید، اصلا هر کسی دیگه جای من بود همین کارو میکرد. دیگه هاشا میکنه، دیگه میره تو خط نپذیرفتن و این رو دیگه شما نمیتونی محکومش بکنی، به خاطر اینکه این رفتار رو خودت یادش دادی. اون آدم چند بار عذرخواهی کرد، دید عذرخواهی فایده نداره، تصمیم گرفت یک راه دیگری امتحان کنه. تو این چرخه بازخورد واکنش طبیعی، نتیجه طبیعی اینه که به اینجا برسه، بگی خب بسیار خوب، من که از اون راه که به نتیجه نرسیدم که، پس این یکی راهو میرم. درباره آدما همینطوره، درباره شرکت‌ها همینطوره، سازمان‌ها همینطوره. کسی که متهم میشه چند تا کار از دستش برمیاد. میتونه سکوت کنه. اگر سکوت کنه از نظر اون بازسازی اعتماد خب بدترین کار رو کرده، چون هیچ راهی به جلو باز نکرده، هیچ راهی برای بازسازی اعتماد درست نکرده. اگر راست بگه و عذرخواهی بکنه، خب اگر موضوع تخلف صداقت باشه، باز دیدیم اینم خیلی بده، اینم فایده نداره. اگر دروغ بگه، حاشا کنه و بعد لو بره، اینم خب خیلی بده. پس چه کار میتونه بکنه؟ به نظر میرسه که اگه بهونه بیاره و بحث و بپیچونه و اینا، بهتر از اینه که مسئولیت بپذیره. حرف عجیبی داره میشه دیگه، یعنی داریم میگیم بهترین استراتژی برای آدم متخلف حاشا کردنه. انکار کن، بهونه بیار، هیچ وقت مسئولیت کامل نپذیر، گردن نگیر. این چیزیه که ما در زندگی میخوایم، در زندگی فردی و اجتماعی میخوایم، واقعا این نیست، اصلا این نیست. منتها رفتار ما این شرایط رو میسازه انگار. مثل وضعیتی که توی مسائل نظریه بازی میگن ما و متخلف هر دو توی دامی گیر افتادیم که خودمون ساختیم. ما راستگویی میخوایم ولی راستگویی رو مجازات میکنیم. از دروغ متنفریم ولی به دروغ جایزه میدیم، چون وقتی دروغ لو میره همون قدری مجازات میکنیم که اگه از اول راست گفته بود. خب فایده راست گفتن چیه پس؟ ضرر دروغ چیه؟ چون دروغ ممکنه لو هم نره دیگه. نتیجه عملی این داستان اینه که آدما تشویق میشن که خطاشون رو و گناهاشون رو انکار بکنن، چون اینطوری شانسشون برای جلب دوباره اعتماد یه مقدار بیشتره. رفتار ما داره به آدما نشون میده اگر جای دروغ گفتی، هر کار میکنی بکن، عذرخواهی نکن، گردن نگیر. بعدم با این نوع تشخیصمون و قضاوتمون داریم اصلا امکان تجدید اعتماد و ترمیم اعتماد رو از بین میبریم، در حالی که هدف چی بود؟ ما میدونیم در زندگی فردی و زندگی اجتماعی بدون اعتماد کاری پیش نمیره و میدونیم کاهش سطح اعتماد فاجعه است، خیلی ضرر داره برامون. همه اینا رو میدونیم، اون وقت داریم جلب اعتماد دوباره رو بر خودمون سخت‌تر میکنیم، هم در زندگی شخصی هم اجتماعی. این خیلی هشدار دهنده است، خیلی انذار دهنده است، خیلی ترسناکه راستش. خیلی مکانیزم مریضی رو داره کشف کرده به نظر نویسنده و داره بهمون توضیح میده. یه چیزی میخوایم ولی همه کارهایی که داریم میکنیم ما رو از اون داره دور میکنه. پس چی کار باید بکنیم؟ مثل خیلی موارد دیگه اینجا هم باید کار سخت رو بکنیم. باید بگردیم ببینیم چرا ذهن ما اینطوری قضاوت میکنه. باید چراشو بفهمیم که بتونیم با هوشیاری بیشتری تحلیل کنیم،
و قضاوت کنیم. صورت مسئله رو یه بار دیگه مرور کنیم. صورت مسئله نیست که اگه یه کسی اشتباه کرد مجازاتش بکنیم یا نکنیم یا چطوری مجازاتش کنیم. صورت مسئله اعتماده. صورت مسئله اینه که وقتی اعتماد از بین رفت در اثر خطایی، چه کار کنیم که اون اعتماد رو ترمیم کنیم، چطوری اون رو دوباره بازسازی کنیم. اصل مسئله ما اینه واقعا اینجا. حالا سیستم فکری و قضاوتیمون رو چطوری بشناسیم بهتر؟ یک آزمایش دیگری تعریف میکنه از دانشگاه پرینستون. میگه آزمایشی کردن دانشجوهای الهیات رو، اینا که می‌خواستن برن کشیش بشن و داوطلب کار خیر بودن و کتاب مقدس میخوندن و دعا میکردن و آدمای خیلی مذهبی و اخلاقی میدیدن خودشون، اینا رو آوردن تو این آزمایش. گفتن که شما باید برین تو این ساختمون کناری برای آدمایی که اونجا منتظرن یک داستان مذهبی تعریف کنید. داستانی از کتاب مقدس، داستان سامری نیکوکار که یک مرد زخمی افتاده کنار جاده، کسی بهش توجه نمیکنه، یک سامری که اصلا مال اون قوم اون مرد نیست میسته و بهش کمک میکنه. برید این داستان رو تعریف کنید، داستانی برای همدلی، کمک به دیگران، اینو واسه اون آدما بگید. کی؟ اینایی که میخوان برن مردان خدا بشن، مردان خدا که بعداً برن پرده پندار بدرن لابد. بعد قبل اینی که اینا راه بیفتن به نصفشون میگن که شما عجله نداری، وقت خوب داریم، چند دقیقه زود رسیدیم، خلاصه هول نباشید. به نصف دیگه‌شون میگن که ببخشید یه خورده دیر رسیدیم، وقت کمه، عجله‌ای، فوری باید برین خودتون رو برسونید. بعد اینا اینجا میان بیرون برن تو اون ساختمون کناری. بین این دو تا ساختمون یه آدمی اونجا رو زمین افتاده سرفه میکنه و در خودش میلوله و ناله میکنه و اینا خیلی واضحه که کمک لازم داره. و سوال اینه که از این دانشجوهای الهیات که دارن میرن منبر همدلی و اینا برن، چند تاشون وای میستن کمک کنن به این آدم؟ جواب بستگی داره که وقت داشته باشن یا نداشته باشن. از اون گروه اول که وقت زیاد داشتن 63% وایسادن کمک کردن. از گروه دوم که فکر میکردن وقت کم دارن، عجله دارن، 10% وایسادن کمک کردن. سوال نویسنده اینه اگه شما جز اون 10% باشی که با وجود عجله ایستادن، درباره اون 90% دیگه چی فکر میکنی؟ شما احتمالاً میگی اینا صداقت ندارن دیگه، دارن میرن منبر نیکوکاری برن ولی از کنار یه آدمی که کمک لازم داره بی توجه میگذرن. اینا آدمای اخلاقی نیستن. ولی اینایی که رد میشن اینا خودشون آدمای بدی نمیبینن، عجله دارن، فکر میکنن باید زودتر برن اونجا، آدم منتظرشونه، فکر میکنن شاید بعداً برگردن کمک کنن، فکر میکنن شاید کس دیگری بیاد به داد این بابا برسه، فکر میکنن تأخیر در اون جلسه بی احترامیه. یعنی دارن دو تا موضوع اخلاقی مختلف رو با هم سبک سنگین میکنن، مقایسه میکنن. ما 10%ها ولی مایی که مثلا وایساریم کمک کردیم اینطوری نگاه نمی‌کنیم. ما تصویر رو خیلی ساده و سیاه‌سفید می‌بینیم و نتیجه می‌گیریم که آقا خوب و بد مسیرش، تمایزش خیلی مشخصه، معلومه این کار قهرمانانه است، اون کار شرورانه است، نیت واضحه، موقعیت دیگه اینجا اهمیتی نداره. در روانشناسی به این میگن انگار خطای اسناد بنیادین، fundamental attribution error. کجا می‌بینیم این خطا رو؟ تو ترافیک میبینیم. تو ترافیک نشستیم، من پشت فرمون، شما کنار منی، گوریدن ماشینا به هم دیگه، این از این ور راه میگیره، اون از اون ور راه میگیره، من 2 تا بوق میزنم که مثلا باز شه ترافیک. میگی چرا بوق میزنی؟ میگم بوق میزنم به خاطر اینکه جلوی خواب انگار اصلا نیست. بابا راه بگیر، باز کن، برو دیگه، اون جلوت خالیه. بعد همین من اگر پشت سریم بوق بزنه میگم چته وحشی، بوق چی میزنی؟ نمیبینی مگه همه جا بسته است، کجا برم؟ با بوق زدن که باز نمیشه که. من بوق میزنم دلیل دارم، اون بوق میزنه خره. پروژه رو همکار من مثلا باید تحویل به من بده، نمیتونه تحویل بده به خاطر اینکه گشاده، به خاطر اینکه کار نمیکنه، به خاطر اینکه نمیدونم بهانه میاره، دل به کار نمیده. اینا پروژه خودمو که تحویل نمیدم به خاطر اینه که خب کار دیگه داشتم، به خاطر اینه که مریض بودم، به خاطر اینه که یه برنامه مهم دیگه. من این کاری که میکنم دلیل دارم. دیگری که همین کار رو میکنه، همین کاری میکنه که به نظر من خوب نیست، اون دلیل نداره، اون باطله، اون شله، من ولی سفتم، من خوبم. این خطای اینه. این داستان در تخلفات صداقت خیلی بدترم میشه. یک نسخه دیگری از همون آزمایش مصاحبه شغلی رو ببینیم. شما داری ویدیوشو نگاه میکنی، اونی که اومده مصاحبه کنه متهم میشه به اینکه برای اینکه یک مشتری مهمی رو راضی نگه داره، یک اظهارنامه مالیاتی رو عملاً عمدن غلط ثبت کرده.
عدد سازی کرده، دست برده توش و اینا. بعد بهش که میگه که آقا من تقصیر من نیست، مدیرم منو تحت فشار گذاشت، گفت اگه این کار نکنی میندازیمت بیرون. این توضیح به نظرتون چقدر کمک میکنه؟ چقدر مردم میپذیرن این رو؟ تقریبا هیچ. بیشتر آدمایی که میبینن میگن نه این باید جا مقاومت میکرد یا استعفا میداد، این بهانه قابل قبول نیست. ولی وقتی از همین آدما میپرسن که شما اگر در چنین موقعیتی بودی چه میکردی، میگن که خب بستگی داره، من اگه خانواده داشته باشم، اگر وام داشته باشم، اگر وضع بازار کار بد باشه، اینا یعنی چی؟ یعنی بر خودشون موقعیت رو در نظر میگیرن، برای دیگران در نظر نمیگیرن. نویسنده میگه در ذهن ما همیشه یک عدم تقارنی هست، یک نابرابری هست. ما خودمون رو بر اساس نیت قضاوت میکنیم، دیگران رو بر اساس عملشون قضاوت میکنیم. یعنی خودمون اگه اشتباهی بکنیم ناشی از موقعیت میبینیم یا آماده ایم که این رو ناشی از موقعیت ببینیم، ولی دیگران اگه اشتباه بکنن اشتباه اخلاقی میبینیم، بنیادی میبینیم. موفقیت خودمون رو به تلاش نسبت میدیم، موفقیت دیگران رو شانسی میبینیم. شکست خودمون میندازیم گردن موانع خارجی و بیرونی، شکست دیگران رو میگیم به خاطر ضعفشونه، ضعف شخصیتشونه. همه اینا تله است. این تله ها باعث میشه که اعتماد رو نشه بازسازی کرد. یا یه خطای دیگری میکنیم، یه داستان ساده ای انتخاب میکنیم که سریع به نتیجه برسیم، سریع بتونیم بگیم این آدم بده، این آدم صداقت نداره. once a cheater always a cheater. کسی که دروغ میگه، کسی که تقلب میکنه همیشه تقلب میکنه. و تمام، پرونده رو میبندیم. طرفم که بخواد توضیح بده میاد چیزی نمیخواد بگی. ما داستان رو قبلا ساختیم، تموم کردیم، مغزمون دیگه نمیخواد کار کنه، تکلیف این پرونده رو روشن کردیم دیگه. چرا دوباره هر دفعه میخوایم درباره این فکر کنیم این آدم خوبه یا بده؟ ما تصمیممون رو گرفتیم. سرعت میخواد، داستان سرراست میخواد، داستان پیچیده و کند و سخت و پردردسر و اینا نمیخواد. پس با همون داستان ساده میریم جلو و شانس این که دوباره اعتماد بسازیم رو از بین میبریم. اینم یه خطای دیگه است. یا خطای محاسبه اخلاقی داریم. نویسنده میگه ما برای هر کسی که میشناسیم توی ذهنمون یک دفتر حساب اخلاقی داریم. مثل نسیه فروش که حساب دفتری داره واسه مشتریاش. تو این دفتر کارهای خوب آدما رو جمع میکنیم، کارهای بدشون هم کم میکنیم، تفریق میکنیم، منها میکنیم ازش. و هر کسی که مثلا یه کار بد داره، 5 تا کار خوب داره، باید موجودیش مثبت باشه طبعا دیگه. ولی دفتر حساب اخلاقی ما جبری کار نمیکنه. وزن کارهای خوب و بد با هم برابر نیست. یک کار بد، مخصوصا اگه مربوط به صداقت باشه، میتونه 5 تا 10 تا 20 تا کار خوب رو پاک کنه. یعنی اگه شما متوجه بشی همکاری که سالها باهاش کار کردی یه گزارشی رو دستکاری کرده، میگه اگه این یه بار کرده احتمالاً قبلا هم کرده دیگه، شاید همه این 10 سالی که همکاری کردیم دروغ بوده، حالا این یه بار رو گیر افتاده، بقیه‌شو گیر نیافتاده. نویسنده اسم اینو میذاره بازنویسی گذشته. میگه ما داریم فقط یک تخلف رو حساب نمی کنیم، داریم برمیگردیم همه گذشته و تاریخچه رو دوباره تفسیر میکنیم. کارهایی که قبلا خوب بودن الان به نظرمون اولا زیر سوالن، بعدش هم بگیم اگرم خوبن شاید مصلحتی خوب به نظر میرسیدن، مصلحتی خوب بودن. کارهایی که مبهم بودن، لحظه هایی که مبهم بودن الان دیگه فقط مبهم نیستن، الان دیگه مشکوکن. پس قصه چی شد؟ قصه این شد که ما زود اعتماد میکنیم، ما سریع و بدون چک کردن اعتماد میکنیم. این ضعف نیست، این همون چیزیه که اصلاً باعث شده که این جامعه کار بکنه. ولی همین اعتماد به همون سرعتی که ساخته شده میتونه از دست بره. یک شک، یک اتهام کافیه. من اینو خارج از کتاب باز بگم، اون شک و اتهام لازم نیست حتی ارگانیک باشه، لازم نیست حتی واقعی باشه. وقتی توی یک دنیایی زندگی میکنیم مثل دنیای امروز، کسایی که میدونن سیستم اینطوری کار میکنه میتونن اون شک و اتهام رو هم فابریکیت کنن، میتونن اونطوری یک جامعه رو، ذهنیت یک جامعه رو مانیپولیت کنن، میتونن باهاش بازی کنن، چون میدونن که اتهام کافیه، شک کافیه برای فرو ریختن یک ساختار سازمان اعتمادی که در طول سالها ساخته شده.
این اگه بدونیم مکانیزمش چطوری کار میکنه چشممون به خیلی چیزا باز میشه. برگردیم به کتاب مسئلهش اعتماده. میگه مشکل اینجاست که این اعتماد وقتی میشکنه ما نمیدونیم چطوری بازسازیش کنیم. چرا؟ چون ابزارهایی که داریم درست کار نمیکنن، چون سیستم قضاوتمون اشتباه کار میکنه. سیستم قضاوت ما در گذشته تکاملی منطقی بوده، درست بوده، یک خیانت میتونسته به قیمت جونت تموم بشه. ولی در دنیای امروز با هزاران آدم این کار نمیکنه، این سیستم فیل میکنه، شکست میخوره. مغز ما میخواد سریع قضاوت کنه، میخواد سریع بتونه دوست و دشمن رو تشخیص بده، بفهمه کی قابل اعتماد کی نیست. برای این یک سیستم تکاملی، یک سیستم قضاوتی در گذشته تکاملی بر ما درست شده که منطقی هم بوده، که کارم میکرده. چرا منطقی بوده؟ به خاطر اینکه اگه یه نفر یه بار خیانت میکرده باید خیلی ازش میترسیدی، چون ممکن بوده دفعه بعد بکشتت. بهتری که فرض کنی که قابل اعتماد نیست دیگه. دنیای امروز ولی عوض شده. دنیایی که باید با هزاران نفر توش زندگی کنی، کار کنی، تعامل داشته باشی رو با اون استراتژی نمیتونی توش جلو بری. این دنیا خیلی نیاز داره به اعتماد. بر همینم آمارایی که نشون میده اعتماد کم شده خیلی نگران کننده است. آمارایی که در سرتاسر دنیا، آمارایی که نشون میده مردم فکر میکنن که مردم، آدمای دیگه، نهادها، دیگران اینا قابل اعتماد نیستن، اینا خیلی نگران کننده است. به خاطر اینکه پیچ و مهره این جامعه با جامعه ها بر اساس اعتماد کار میکنه. نویسنده میگه مشکلی نیست که مردم قابل اعتماد نیستن، میگه مشکل اینه که ما اعتماد رو نمیتونیم بازسازی کنیم. اون مکانیزمایی که برای بازسازی اعتماد بلدیم یا فکر میکنیم بلدیم، اونا کار نمیکنه، اونا مشکل داره. حرف طلایی مغز کتاب اینه در واقع. چرا؟ چون نمونه‌هاشو دیدیم. چون وقتی کسی اشتباه میکنه ما یه داستان ساده‌ای فوراً براش درست میکنیم، نسبتش میدیم به شخصیتش، کل گذشته‌شو دوباره تفسیر میکنیم و موارد دیگری که کتاب دونه به دونه یا با مثال یا با تئوری توضیح میده. نتیجه این میشه چی؟ نتیجهش میشه که جامعه پر میشه از آدمایی که به هم اعتماد ندارن. نه به این دلیل که آدمای قابل اعتمادی هن، به این دلیل که اجازه بازیابی اعتماد رو به هم دیگه نمیدیم. و حالا چیکار میتونیم بکنیم؟ نویسنده میگه قدم مهم اینه که خودمون رو بشناسیم، مغزمون رو بشناسیم. لازم نیست که به همه اعتماد بکنیم، لازم نیست که همه رو ببخشیم، نیازی نیست که همه چی رو قبول کنیم، همه چی رو بپذیریم. اما باید بفهمیم که تخلف‌ها انواع مختلف دارن. تخلف صلاحیت و توانایی داریم، تخلف صداقت داریم. باید بفهمیم که قصد و نیت رو چطوری تشخیص بدیم و همین الان داریم چطوری تشخیص میدیم و این مکانیزمی که الان برای تشخیصش داریم چقدر اشتباهه، چقدر سوراخ داره. و بعدم باید بفهمیم که موقعیت مهمه، زمینه مهمه. این عدم تقارنی که ما در قضاوت کارها و نیتهای خودمون و دیگران میبینیم بسیار آسیب زننده است. مثل همه چیز دیگه‌ای که ما بارها اینجا ازش صحبت کردیم، اصل مطلب فهمیدن سوراخ‌های سیستمه. اصل مطلب اینه که بفهمیم سیستم سوراخ داره، بفهمیم که مکانیزم‌های بسیار آسیب زننده ای در سیستم ما وجود داره، فردی و اجتماعی. همین که به اینا آگاه باشیم، بدونیم که ما داریم با این اشتباه ها قضاوت میکنیم، به نظرم یه قدم بسیار بزرگی، قدم بسیار مهمیه. و این کتاب از این کتابایی که از این جهت چشممون رو باز میکنه به اهمیت داستان اعتماد، ولی از اون مهمتر به اهمیت بنبستی که توش هستیم برای بازسازی اعتماد. تقریبا مطمئنم که درباره این بعداً بیشتر صحبت خواهیم کرد. چیزی که شنیدیم اپیزود 116 پادکست بی پلاس بود، معرفی کتاب How Trust Works نوشته پیتر اچ کیم. کتابی بود بسیار لازم و مفید، حداقل برای خود بنده. این اپیزود رو من، علی بندری، عباس سیدین و امید صدیقفر ساختیم. ویدیوش رو هم حمیدرضا فرخ سرشت درست کرده. دم شما هم گرم که دیدید و شنیدید و پشتیبانی میکنید، چه از سایت بی پلاس، صفحه پشتیبانی، چه در یوتیوب با سوپر تانکس و ممبرشیپ و این چیزها. دمتون گرم و تا اپیزود بعدی مواظب خودتون باشید.